نمیدونم بزرگترین مثلا کمپانی فروش دنیا مثلا آمازونه، کتاب میفروشه ولی خودش هیچ کتاب فروشی نداره. مثلا همه چی دنیا بهش میگن، یادم بیاد خیلی جالبه. شما وقتی با یک پدیده برخورد میکنید که این پدیده رو قبلا ندید، ناهماهنگی شناختی ها. شما وقتی برای خودم تعریف کنم یادم چی، شما وقتی با یک پدیده برخورد میکنید و اون پدیده رو تا حالا ندیدید، دچار ناهماهنگی شناختی میشید و فوق العاده ترین لحظه بشره. بشر داره حالش به هم میخوره از اینکه همه چی رو همونجوری میبینه. مثلا شما وقتی تو ایران یکی گوشواره داره آقاه، یه لحظه مردم ایران دچار ناهماهنگی شناختی میشه که آقا حتی خیلی بیشتر شده، قدیم که خیلی چیز سر بود. این اون لحظه که شما دچار ناهماهنگی شناختی میشید خیلی لحظه قدرتمندیه و داره دنیاتون متحول میشه. ما خیلی همه چی ببینید روتینه، دقت کنید ببینید همه چی، صندلی‌ها، میزا، وایت بورد، همه چی، هیچ چیزی ما رو دچار ناهماهنگی شناختی نمیکنه و این کمک میکنه که ما لحظاتی دچار ناهماهنگی شناختی بشیم تا دچار تحول و نوآوری بشیم. خب روی پروموشن که خب مثلا هاکوپیان روی پروداکت اومده بود، کار CSR کرده بود که پروداکت از شما میگیره قدیمی‌ها رو، پروداکت جدید میده یا تخفیف میده. روی پروموشن هم میشه کار CSR کرد و همین رو ترویج کرد که من این کار رو دارم میکنم، که نمیگه به خاطر اینکه بیچاره میشه، اینقدر شلوار راستش میاد نمیدونه چجوری هندلینگش رو انجام بده احتمالاً و خیلی کم داره این کار انجام میده، تو فاصله کم. و پروموشن های دیگه که مثلا شما دیدید، مثلا فلان کمپانی میاد میگه من از سرطان سینه خانم‌ها حمایت میکنم، یکی دیگه میاد میگه من از نمیدونم ایدز حمایت میکنم که رفع بشه، یکی دیگه میگه من نمیدونم میام از سلامت کودکان حمایت میکنم، همین معلم میگه من از سلامت کودکان، یونیلیور میگه از مریض نشدن کودکان حمایت میکنم. یعنی میان توی مباحث پروموشنیشون مطالبی رو مطرح میکنن و ترویج میکنن که مثلا خوبه، مثبته و مردم دوستش دارن. این خیلی براتون واضحه، فکر کنم خیلی دیده باشید ازش. باید این نکته‌ای که توی جامعه پیدا میکنن که باید روش دست بذارن به برندشون بخوره. اگه به برندشون نخوره بوم میترکونشون. یعنی اینجوری نیست. حالا به برندشون بخوره یعنی چی؟ یعنی به کاراکتر خود مدیر عاملش بخوره اوکیه، چون که برند شبیه خودشه. حالا داریم در مورد سازمانایی صحبت میکنیم که سهامی عام خیلی بزرگن، مثلا بازم باید به فضای هیئت مدیرهشون بخوره. اگه نخوره زور الکیه. یعنی مثلا فرض کنید چه میدونم، مثلا اگه هر یه برند بگید، مثلا یه برند معروف ایرانی رو بگید، بگید چی؟ کاله. باریکلا، کاله همیشه تاپ آف مایند. مثلا برند کاله مدلش اینجوریه که مثلا آقای سلیمانی میره خارج، میاد از قدیم ایام الگو برمی‌داره، پنیرهای خارجی، محصولات خارجی و دیوونه محصول تولید کردنه. یعنی اینقدر تولید میکنه، نه تعدادا، تنوع، انواع ماستا، انواع شیرا، انواع فرن. حالا مثلا اگه بخواد ادای اینو داره که نه ما فقط شیر کم چرب تو میترکه، چون که رویش اینجوری نیست، خودش تنوع طلب، مسافرت بروه، لذا اون پوزیشنی که و اون کاری که داری انجام میدی رو مثلا اگه بخوام تو کار CSR هم باید انواع کار، مثلا نمیتونی بگه من فقط میخوام در مورد پوکی استخون بچه‌ها کار کنم، مثلا عمرن مثلا میاد دیگه چششون، پوکی استخونشون، نمودار رشدشون، یعنی میاد روی همشون کار میکنه. البته خیلی ایده خوبیه کاله رو پوکی استخون کار کنه، چون که هم شیر داره، هم پنیر داره و میتونه روی خیلی مانور بده و فرآوردهای لبنی داره. و پروسس، یکی از مباحثی که به شدت توی دنیا امروز دارن در موردش صحبت میکنن اینه که مسئولیت اجتماعی در پروسس چه کار میکنه. به طور مثال یک کسی یه وام میخواد یا یه دستور پرداخت داره یا میخواد دانشگاه ثبت نام کنه، چند استپ باید طی کنه از شروع تا پایان که اصطلاحاً حتما تو درسای مدیریتی خوندید، بهش میگن تخریب خلاقانه. یکی از کارهایی که دارن میکنن امروز دارن پروسس ها رو تخریب خلاقانه میکنن که اگر فاصله من تا ثبت نام این ترمم 10 استپ حرکتیه، تبدیل بشه به 6 استپ، 7 استپ، هر چی کمتر بهتر. یه استپ ازش کم کنن خیلی جلو میافتیم. که مثلا اگه یادتون باشه قدیم مثلا می‌خواستی به ایران گذرنامه بگیری باید میرفتی شهرآرا، حتما اداره گذرنامه اصل، و بعد اونجا باید مثلا یه ماه طول میکشید تا تو مثلا بری بیای فلان تا گذرنامه بگیری. امروز پلیسشو درست کردن و گفتن آقا هزینه‌هامون رو کاهش میدیم،
شما هر پلیس به اضافه 10 برید میتونید گذرنامه بگیرید. یا ببینید چه دنیا عوض شد از شهرها. بعد گفتن شما هیچ کاری نره، این 5 تا کارو انجام بده، اینو بده، اینجوری کن، اینجا اسکن کن، برو خونتون پست میشه واسط. یعنی استپای گذرنامه به شدت کم شد. یا گواهی نامه. یکی از چیزایی که خیلی مهمه و جزء مسئولیت اجتماعی سازمان هاست اینه که پروسسشون رو کم کنن، که افراد کمتر علافی بکشن، افراد کمتر اذیت بشن، افراد کمتر کاغذ. مثلا الان کل بادکوبه تو موبایله. ببینید بچه‌ها، این الان من همزمان که دارم برای شما صحبت میکنم میتونم زدن یه دکمه این کل بادکوبه این توه اومد الان. خب این کارتابل منه و کل پروسس همه برندهای ما، همه پرداختهای ما و همه اتفاقات ما تو گوشی تلفن همراه من است. البته ما که خانم روشنی بود این نبود، احتمالاً خانم روشنی ندیده اینو. مثلا الان یک درخواست پرداخت شده، اینو تاییدش هم نکردم، اینم تاییدش نمی‌کنم، بابت نریشن یکی از تیزرهای یکی از برندامون. می‌بینید و من میتونم از اینجا همه پروسس رو نگاه کنم و بهش دسترسی داشته باشم. این باعث میشه که موقعی که من دارم سخنرانی هم میکنم میتونم یه دستور پرداخت رو تایید کنم و این باعث میشه که اون تخریب خلاقانه تو بادکوبه اتفاق افتاده. البته تموم نیست، میدونید که دائم از تموم نمیشه. یکی از چیزای فوق العاده که تو سازمان‌های دنیا وجود داره و تو ایران خیلی بد میدونن اینه که یک سری آدم استخدام میکنن که دائم دنبال مسئله باشه. فرض کنید رئیس این دانشگاه مدیریت 3-4 تا دانشجو رو بیاره بگه آقا من به شما یه آفری ویژه‌ای میدم، یه تخفیف ویژه‌ای میدم، یه کاری براتون انجام، نهارتون مجانی میشه اینجا، برو نهار میدم بهتون. یه خواهش دارم، فقط تو دانشگاه دنبال مسئله باشید و مسائل دانشگاه، نه چیزا بسیج دانشگاه انجام اسلامی، اینا رو نمیگم، مسئله دانشگاه رو دارم میگم. مسئله دانشگاه رو بیارید برای من مطرح کنید، هر مسئله‌ای هست. بعد یکی میاد میگه آقا صندلی‌ها پاره شده، یکی میاد میگه ما وایت بورد نداریم، یکی میگه آقا چراغا زیاد رو. میلیون ها مسئله در میاد. تو سازمان‌های بزرگ این کارو میکنن که آقا مسائل دانشگاه رو بگید، مسائل کمپانی، مسائل کسب و کار، مسائل این شرکت رو بگید. اونا که میان میگن حالا یک سری آدم خلاق میان 110 روش حل مسئله داریم حداقل دیگه تو دنیا که آژانس‌های تبلیغاتی هم از 20 تاش استفاده میکنن برای خلاقیت. یکیش که ادیسون خیلی عاشقش بوده، فکر کنم براتون جذاب باشه. ادیسون که کارهای فوق العاده، میدونید که مخترع خیلی بزرگی بوده و تنسی که اختراع نکرده برق بوده دیگه، برق کامل کرده ولی خب اسمش تموم شده. یکی دیگه برق اختراع کرده. اتفاق اینه که ادیسون که از بزرگترین مخترعای تاریخه، یکی از عشقاش این بوده که فکر بسیار عمیق به یک مسئله فکر می‌کرده و بعد می‌خوابیده و بعد صبح که بلند می‌شده یا تو خواب حل مسئله رو دیده بوده یا صبح که بلند می‌شده مغزش پروسه انجام داده بوده و بعد جواب مسئله رو می‌نوشته رو کاغذ. من خودم تا حالا 3-4 بار این برام اتفاق افتاده در مورد ایده های تیزرها که خیلی زیادشون فکر می‌کردم خواهم برده، بعد که خوندم تو کتاب گفتم پس ما با ادیسون یه نسبت خیلی دوری داریم. لذا توی پروسس شما تا میتونید باید تخریب خلاقانه بکنید. من تایمم نگرفتم، یکی تایمو به من بگه من کجا می‌کاریم. چند شروع کردیم؟ الان 12:02 است. و بعد همه رو گفتم فکر کنم و 8مین پی که میمونه پارتنرشیپه. اینه که شما توی تیمتون یه تیمید، مثلا چه میدونم 3-4 نفر تو دانشگاه با هم رفیقید، اینا میشه یه تیم. بعد کلاستون هم میشه یه تیم، بعد خود دانشگاهتون هم میشید یه تیم، بعد کل دانشگاه تهرانی‌ها میشن یه تیم. درسته؟ اینا تیم‌های مختلف تو دل تیمه. پارتنرشیپ خیلی مهمه، ارتباطتون با سایر تیم‌ها. یعنی مثلا با بچه دانشگاه سن شریف چه برخوردی بکنیم، با بچه‌های نمیدونم دانشگاه مثلا امیرکبیر چه برخوردی بکنیم. اگه بریم تو کسب و کار، مثلا بادکوبه خب یه تیم داره که 200 نفر مثلا پرسنل داره، بعد یه تیم آوتسورس داره که اینا مثلا فیلمبردار و صدا بردارن، گریمورن که بیرون میان. خیلی ارتباط من با اونا مهمه که دستمزدشون رو به موقع بگیرن، حالشون خوب باشه. و یه تیمای دیگه دارم مثل مشتریان. خب خیلی هم مهمه که مشتریای من اوکی باشن، حالشون خوب باشه. پس و در مورد مسئولیت اجتماعی، این که مثلا یه فیلم برداره، من حالا درسته کارمند من نیست. مرسی خانم، تشکر، واقعا ممنون. خب میگن 45 ساعت دیگه زمان دارید. ناهماهنگی شناختی خیلی کار میکنه که شما پارتنراتون رو بشناسید و حواستون بهشون باشه. یه مثال ایرانی بزنم، گروه صنعتی گلرنگ.
آقای فضلی بزرگ که گروه صنعتی رو تأسیس کردن. یکی از کاراشون اینه. خب الان کمتر کار میکنن، پسرشون آقای مهدی فضلی کار میکنه، آقای دکتر ولی یکی از کاراشون این بوده. تو جلسات که میشستن میگفتن اون پیمانکارمون که این کارا رو برام میکنه چطوره، مثلا مدیر اوه یا مدیر گلرنگ، سافلند، بایودنت، نمیدونم اکتیو، کوروش، اویلا، فامیلا، ماشاءالله زیاد برندن. میگم مثلا اینجوریه، میگم ماشینش عوض کرده، ازدواج کرده، زندگیش خوب شده. همیشه دغدغه اینو داشته آقای فضلی که پیمانکاراش پولدارتر شن. میگم مثلا اون موقع میگم پرایدشو پژو کرده، مثلا وضعش داره بهتر میشه، چون که اگر پارتنرای شما حالش خوب نشه، پولدارتر نشن، که شما نمیتونید پیشرفت کنید. اونا دارن با شما کار میکنن. پس یکی از مسئولیت‌های اجتماعی خیلی مهمی که ما میتونیم بهش توجه کنیم به پارتنرامونه. خب اما همونطور که همه شما خوب میدونید هر کسب و کاری این مدلیه. بیزینس تو بیزینس، میشناسید اینا رو؟ بیزینس بی تو سی، درسته؟ بله میشناسید، میخوام بگم اینا رو. اوکی. بی تو جی هم میشناسید دیگه، گاورمنت با دولت بیزینس میکنن. و سی تو سی هم که میشناسید جدیدن دیگه، مثلا شیپور، شما یه کالایی دارید به یه خریداری میفروشید، خودتون مشتری میشید. اما توجه شما رو میخوام به یک نکته مهم جلب بکنم و اینه که چرا مسئولیت اجتماعی تو همه این کسب و کارها اثر میذاره. اینم خیلی جدیده، چون که تهش همه اینا اچ تو اچه، انسان با انسانه، بشر با بشره. اولش یادتونه من شروع کردم گفتم من بشرم، یعنی تهش اگه شما با گاورمنت هم دارید بیزینس میکنید، یادتون باشه یکی از شرکت شما میره با یکی از دولت میشینه، باز دوتا آدم با هم نشستن، درسته؟ و این دوتا آدم مسئولیت اجتماعی رو خوب میفهمن. مهم نیست من با دولت آقای روحانی بشینم یا با دولت آقای احمدی نژاد بشینم، بذارید خوش بشین، با دولت خانم مرکل بشینم، یه مثالای اینجوری هم بزنیم، یا با دولت آقای اوباما بشینم، اصلا فرق نمیکنه. مهم اینه که اونور میز یه آدم میشینه و من یه آدمم. این فراتر از اون چیزیه که تو کتاب ما میگن بچه‌ها، بی تو بی و بی تو سی و بی تو جی و سی تو سی و اینا. ما باید به این اچ تو اچ توجه کنیم، به خاطر همینه که مسئولیت اجتماعی اهمیت داره. چون که اون آدمی که اونور میشینه، اگر دقت کنید تو مذاکرات 5+1 یه سری آدم بشر اونور بودن، یه سری بشر اینور بودن. یه جا خودکار پرت میشد، یه جا آقای اسمش هم رفته، شما بگید، وزیر خارجه آمریکا، کریم، جان کری، نمیدونم چشاش بغض میکنه و میگه من نمیخوام دیگه جنگ بشه، من بچه بودم، جوان بودم، جنگ رفتم و کشتن رو دیدم. و اون حواسش از اونور یه آدم نشسته که 8 سال درگیر جنگ بوده و خودش جبهه بوده. میخوام ببینید درسته الان گاورمنت تو گاورمنت دارن، جی تو جی که اینجا نداریم، جی تو جی دارن مذاکره میکنن، ولی تش اچ تو اچه. بچه بگید کتابا اینو پیدا نمیکنید، خدا وکیلی 2019 دارم بهتون میگم. یه استاد سوئیسی بهم اینو یاد داد. اچ تو اچه. یو دوچار ناهماهنگی شناختی شدم. گفتم ها؟ گو اچ تو اچ، گو آدمن. به خاطر همین مسئولیت اجتماعی در برندسازی اهمیت میده. تفاوتی نداره دو تا بیزینسن، بیزینس با مشتریه، بیزینس با دولته، یا دو تا مشتری دارن با هم ارتباط میگیرن. مهم اینه که دو تا آدم دارن با هم ارتباط میگیرن و جفتشون میفهمن، توی نورون‌های مغزشون محبت، عشق، انسانیت رو میفهمن، حتی اگر قاتل باشن. یه چیزی چند وقت پیش خوندم، خیر نمیدونم چه اثری گذاشت، نمیدونم ولی اثر گذاشته، ولی نمیدونم چی گذاشته. میگن صدام شب قبل از اینکه بکشنش، ما خیلی احساس خوبی به صدام داریم، میدونید که 8 سال قبل از اینکه بکشنش گفتن چی؟ گفته چیز برام بیارید، پلو برام بیارید با مرغ و گوشت میخوام بخورم. بعد میگن یه دیس بزرگ براش پلو بردن با مرغ و گوشت، میگن خیلی هم با اشتها خورد و خیلی مثلا با لذت خورد. ببین آخرش انسانه، یعنی میگه پلو میخوام، مرغ میخوام، حالا فردا میخوام بکشنش، دارش بزنم. یه اتفاقی تو افتاد، هم نمیدونم چی شد، حالا بعدن احتمالاً من به ایسته میگم بمب ساعتی، دیدی میذارن میرن یه 2 ماه بعد میترکه، 3 روز بعد میترکه. یه چیزی تو اتفاق افتاد، نمیدونم چه بلایی میخوام سرش بیارم، ولی وقتی اینو چیز شدن یه جوری شدم. حالا گفتم به شما بگم شاید یه جوری بشید. صدام شب قبل که بکشنش پلو مرغ خواست و گوشت پخته و خورده.
حالا در نهایت میخوام بگم اچ تو اچ رو باید بهش توجه کنیم و ازش غافل نشیم و به همین علت اهمیت مسئولیت اجتماعی رو بالا. کدوم مسئولیت اجتماعی؟ نه اون مسئولیت اجتماعی که ما بریم الان به محک پول بدیم کمک کنیم، نه، مسئولیت اجتماعی که در تمام جزء مارکتینگ میکس ما وجود داره و در خودمون. حالا شما خودتون فرض کنید هر کدوم صاحب یک کسب و کارید و مدیر عامل یک کمپانی میخواید بشید. یکی مثلا مدیر عامل قدیم بیمه دی آقای مجید بختیاری بود که خیلی آدم بزرگیه، ایشون عاشق محیط زیست بود. حالا بهش میگفتیم مثلا کودکان خیابانی هم اوکی، ولی اون هیجان رو نداشت. خیلی خوب شما برو تو محیط زیست. حالا بیمه دی هر چی ما ببریم سمت مسئولیت اجتماعی چیز، مثلا چه میدونم کودکان خیابانی، بیماران سرطانی، دوره میاد اینور جاذبه است دیگه، دوباره میاد اینور سمت چی؟ محیط زیست. خب محیط زیست دوست داره. درسته؟ این نکته‌ای که دوستمون گفتن درسته. ما باید بریم جامعه رو بررسی کنیم، تارگتمون رو ببینیم، بر مبنای تارگتمون جامعهمون اون مسئولیت اجتماعی که میخوایم رو تزریق کنیم و انتخاب کنیم. ولی خدا وکیلی تش اینه که اون صاحبه، اون مدیر عامل باید ببینی قلبش واسه چی داره میزنه و چی دوست داره، اونو باید بریم جلو. این یه کار مسئولیت اجتماعی. اگر لطفا نور سالن رو کم کنید، این مربوط به این خوبه، این مربوط به چیزه، مربوط به دخترای ایرانی ما. یه برندی بود، بذارید نگم، خودتون ببینید بعد براتون توضیح میدم. باشه خب قسمت نیست دیگه، براتون تعریف میکنم. هارمیک جان بیا اینو باز کن لطفا، ببخشید. این که یه نمونه برای برندها که ما کارهای مسئولیت اجتماعی تو ایران انجام دادیم. چند نمونه از بیست کیسای جشنواره کن براتون آوردم که جایزه جهانی گرفته. من وقتی رفتم جشنواره کن دوچار همون ناهماهنگی شناختی شدم. خب شما فکر می‌کنید مثلا جشنواره خلاقیت و تبلیغات میرید، آژانس‌های تبلیغاتی هم تیزراشون رو میذارن و با بودجه‌ای که خرج کردن. جالب اکثرا بودجه‌هاشون $0 بود و اکثرا تیزر هم نساخته بودن. حالا تیزر رو ساخته بودن ولی اصلا موضوع اصلا تیزر نبود. کلا ما یه جای دیگه ایم. حالا وقتی میری اونجا میفهمی که ایداد بیداد. مثلا گچه رو تولید کرده بود. خب یا حالا هست حالا کیسایی که بهتون میگم، مثلا یکی سامسونگ اومده بود مثلا یه هدفونی طراحی کرده بود که بیمارای تو کما میذارن کنار سرشون، شما که میری خونه هم باشون حرف میزنی که مثلا ببین الان داریم نهار میخوریم فلان، که این بشنوه از کما درات. مثلا سامسونگ اینا مسئولیت اجتماعیش دیگه تو پروداکت کار کرده. یا یه دونه بود خیلی باحال بود، این تو نیست البته براتون تعریف میکنم. سوئد خب سردسی رو مردم معمولا نمیشناسنش و اروپایی هم زیاد فضول نیستن و نمیرن اونجا، خبری ندارن. بعد سوئد می‌خواست کمپین اجرا کنه که توریست جذب کنه. بعد بودجهش چقدر بود؟ 0، هیچ پول نداشت ولی می‌خواست این کارو بکنه. یه آژانسی ایده خیلی خفن داد، یه آگهی داد که آقا کیا انگلیسی بلدن تو سوئد. یه سری گفتن مثلا ما بلدیم و داوطلباً کمک کنن به سوئد. یه سری اسامیشون دادن، اینا رو برد توی دیتابیس و تلفن‌هاشون رو گرفت. بعد یه سرشماره درست که نخست وزیر سوئد هم توش بود، مثلا پادشاه سوئد هم بود. بعد یه شماره درست کرد مثلا 4999 مثلا. بعد به کل دنیا اعلام کرد که اگر میخواید برید سوئد به 499 زنگ بزنید، رندوم با یک سوئدی صحبت میکنید، اون در مورد سوئد بهتون توضیح میده که هوای سرد، گرم، غذا چی داری، رستوران چی داریم، هتل چی داریم. بعد مردم دنیا یه شماره میگرفتن 499 مثلا، خونه یه سوئدی زنگ میخورد. بعد زن میگه بله مثلا انگلیسی باید براش بفرمایید. میگه ما میخوام بیایم سوئد، مثلا هوا چی؟ میگه اینجوریه، شروع کردن ما هم دردل کردن. بعد اینا تلفن‌ها رو داشتن مثلا یه عمری 20 دقیقه نیم ساعت اینا دارن برام حرف میزنن که مثلا چه اتفاقی داره میفته. و بعد یه سری ویدیو ساخته بودن که مثلا خود نخست وزیر سوئد، پادشاه سوئد جواب میده. بعد مثلا یه پیرزن از آلمان زنگ زد نخست وزیر سوئد، خورده بود به این نخست وزیره، گیر داده بود تو راست میگی خدا وکیل تو چی کاری هستن اونجا، مثلا شغلت چی؟ اینا میگه مثلا من حالا کار میکنم برای دولت. میگه نه، مثلا خیلی جذاب بود. بعد خود این ویدیوها وایرال شد و 30% توریست سوئد رشد پیدا کرد بعد از اینکه این کمپین اجرا شد. بودجه 0، علاوه مدیا دارم میگم، یعنی پول هیچ جایی رو ندادن. اینا ایده هایی که خستگی آدمو در میبره. یعنی من عشقم این کاراست، ایده های خلاق. حالا یه چند تا ایده هم کارش دارین ببینید. بودم یه بار سر کلاس گفتم بزرگی شدم میخوام خلبان بشم. همه بهم خندیدن. تا پارسال هر روز تمرین میکردم، اما همه مدام بهم میگفتن آخرش که چی؟ منم دیگه ساز نزدم.
همیشه با برادرم و دوستاش تو کوچه فوتبال بازی میکردیم. بازی من از همشون بهتر بود، اما از یه سنی به بعد دیگه. چقدر حاضری واسه رویاهات بجنگی؟ با خودت، با عادتات، با همه چیزایی که تو سرته، با صدایی که مدام تو ذهنت میگه نمیشه، نمیتونی و نباید خواستهات رو دنبال کنی. اما یادت باشه نبرد اصلی تو ذهنته. بله. واسه همین هیچ وقت از خواستهات دست نکش و همیشه به خودت بگو من میتونم. یه لوازم خونگی کنی وجود داشت که واقعا کیمیا علیزاده حمایت کرده بود. دقت کنید واقعا که باشگاه تکواندو کیمیا علیزاده رو مثلا 10 سال داشت هزینه‌شو میداد. بعد کیمیا رفت مدال گرفت. بعد خب اولین زن ایرانی بود و دختر ایرانی بود که مدال گرفت و ما گفتیم ببین پس دخترای ایرانی میتونن. بعد گفتیم حالا تو موسیقی، توی فوتبال، توی خلبانی، تو خیلی جای دیگه هست که زنای ایرانی میتونن این کار انجام بدن و اینو ساختیم. هم اسم برند توش بود، هم این. خیلی جواب داد، خیلی تو ایران صدا کرد فلان اینا، ولی چون که من خودم کیسای خارجی رو دیدم اینا همچین بهم نمیچسبه خیلی، ولی خب خوب بود. این همون بیمه معلمی که خدمتتون توضیح دادم، اینم ببینید. اگر که به پوزیشنش بخوره، مثلا اون کریم باقری یه دونه چیز رفت خمیردن، خب اشتباه بود. یا آره ببین مثلا مهدوی کیان انتخاب درستی بود به نظر من. جان آره مثلا به نظر من رضا کیانیان برای نیوشا انتخاب درستی بود، نظر من. اصلا نظر منه، خب من 20 سال کارم اینه نظرم میتونه مهم باشه، ولی کریم باقری اشتباه بود. آخه میدونی فرهنگ اسپانسر هم تو ایران نیست. مثلا یادتونه حسین رضا زاده تو دنیا اول شد اینا، خب پول نداشتیم بهش بدیم و وضع پولیش خوب نبود و اینا. بعد مهران قفوریان دونه ساخته بود مثلا پول ترکیه می‌خواست بخرش و کمک کنه و زیر آسمانش. ببین فرهنگ اینجوریه. خب ورزشکارا که نمیرن مردم پول بگیرن میگن پول بدید ما بریم قهرمان شیم، که میرن اسپانسر بهران میشن. بعد مردم میگن اوه بهران به این پول داده، بعد میرن روغن بهران میریزن، بهران فروشش میره بالا. دفعه بعد حسین رضا استفاده میکنه میگه آقا بیا 3 میلیارد بهت میدم، بعد اونجوری پولدار میشه. تو ایران اینجوری نیست. مثلا میبینیم میگه حج بال اسپانسر بهران شده، بعد میره مثلا شل میریزی. خب مثلا بعد میگه خیلی حسین رضا رو دوست دارم. ما اینو ببین مثلا اگر شما مثلا علی دایی رو دوست دارید یا میخواید ساپورتش کنید، باید برید از اون دینگ دنگ چیزی تبلیغ میکنه مال دینگ باید بره دینگو، بعد بری دینگو نصب کنی، اسنپ نگیری دینگ بگیری. ولی ما میگیم آها علی دایی دمش گرم آقای گل دنیاست خیلی خوب، بعد اسنپ میگیریم. یعنی این هنوز فرهنگ حمایتی جا نیافتاده. یه ذره ما همونطور که میدونید و گفته شده ما خیلی تو مسائل پایه‌ای علوم اجتماعی دچار ضعفیم تو کشور. خیلی علاوه زیرساخت اجتماعی مشکل داریم. بارها به دانشگاه تذکر داده شده نه کتاب درست. قدیم که مدارس ما خیلی بهتر از الان بود، دبستانمون و اینا اکابر بود، سعدی و بوستان و گلستان و دیوان و اینا میخوندن دیگه، اصلا درسی وجود نداشت که. اون موقع باز بهتر بود. یه ذره سعدی قر میزد اینجوری نکنید اونجوری نکنید، توانا و درک دانا و اینا رو میگفت، بیشتر جا میافتاد. ولی الان تو مسائل اجتماعی نمیشه. نه خب مثال کاترینا رو بزنید تو. مثال چی؟ طوفان کاترینا دوست داری مثال رو؟ این دوست داری مثلا بفهمید حق تقدم با شماست. قهرمان کشی داریم، بعد که میمیره دوستش داریم، تختی همه همینطورن. بله فرمایشتون خیلی درسته. ما تو جامعهمون فرهنگ، ببین ما اصلا جامعهمون مشکل اساسی فرهنگی داریم دیگه، مشکل علوم اجتماعی داریم. فرهنگمون یه ذره چپندر قیچیه. مثلا جلوی هم خیلی مؤدبیم، پشت هم خیلی بیادبیم. بله خیلی پارامترهای زیادی. یکیش همینه که شما میگیده، یکیش اینه که واقعا بلد نیستیم چیکار باید بکنیم، یکیش اینه که انتخابات اشتباه حرفه‌ای نیست. ولی اینکه میگه خیلی موثره که اصلا جامعه ما
ما آدم فقیر و آدم ضعیف دوست داریم. مثلا ما آقای احمدی نژاد رو انتخاب میکنیم چون که ایشون یکی از پارامترهای مثبتشون بود، توی شرق تهران زندگی میکردن و پژوی قدیمی داشتن و خونه‌شون هم دیدید که موقعی صحبت میکردن دستشویی کنار خونه‌شون توی حیاط بود، مثل خونه‌های قدیمی ایرانی و رو شهرستانا که دستشویی توی حیاط بود. خب این برای ما ایرانی‌ها ارزشه، هیچ اشکالی هم نداره، ارزشه. دقیقاً توی کشورهای دیگه معکوسه. مثلا ترامپ میاد میگه من تو هر شهر بزرگ دنیا یه برج دارم، میرم ترامپ، همین پولداری میگه آره من پولدارم، خیلی هم بلا میخوام آمریکا رو پولدار کنم، میگه آقا به این رأی بدید. اونجا به پولدار احترام قائلن، اینجا ما به فقر. اینا چیزای فرهنگیه که مثلا ما فقیر بودن رو یا مثلا یواشکی کار خوب میکنیم یا مثلا پنهانی آدم خوبی هستیم. میدونید چی میگم؟ اینا چیزای فرهنگیه که اگه خوب باشه خب ادامهش بدیم، اگه هم کار نمیکرد لازم بود عوضش کنیم، مهم نیست. ولی همین که بهش حضور داشته باشیم و ما نشینیم توی اتاقی داریم در موردش گفتگو میکنیم، خودش به ما قدرت میده دیگه. همین چند نفر حضور به این پیدا میکنن. هر چی خوبه نگرش دارید، هر چی کار نمیکنه بریزین صد لاشخال دیگه، یعنی دستمال کاغذی که میشه صد لاشخال. شما سوال داشتید؟ بله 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 بله. علی دایی بخش پروموشن یک میکس، مارکتینگ میکسه، پروداکتش، پرایسش، پلی، اینا همش مهمه. ماشین دقیقاً فرمایشون درسته. من بخش پروموشنش رو گفتم ولی کاملا بخش شما پس این فکر اون سمت اتاق بوده. بله اگه تجربه خوبی نداشته باشید دقیقاً دقیقاً. ولی اگه درست اتفاق بیفته اینقدر اثر میذاره. مکدونالد یه کمپینی داشته سال فکر کنم 1990، قهرمانای تنیس زن و مرد آورده بوده، بعد به اینا گفته بوده بهتون پول میدم، مصاحبه که باتون میکنن بگید ما مکدونالد میخوریم، فقط هیچ دیگه نمیخوریم. معمولا مکدونالد همیشه بدنام بوده دیگه، اگه دقت کنید بخاطر سالاد اضافه میکنه، کاهو میذاره و فلان اینا. بعد من مصاحبه رو دیدم مثلا واقعا با قهرمان تنیس آمریکا صحبت میکنن، یارو میگه من ورزش که میکنم مثلا بعض باشگاه میرم یه مکدونالد میزنم، شام یه مکدونالد برای خونه میگیرم و واقعا اثر گذاشته بود و مردم گفته بودن که یا مثلا نوشابه آشغال ترین پروداکتی که بشر داره، یک آبه که آب باید روشن باشه، سیاه، گازدار، پرقنده، به نام مثلا کوکاکولا. یه جوری این پروداکت پر از عیب رو لانچ میکنه، یعنی قدرت پروموشن لانچ میکنه که همه میگن آقا یه کوکا بده مثلا، دقت کردید؟ ولی اگر بخوایم معدل یا حالا 20 اوکی، ما بخواد معدلمون 20 بشه باید همه نمره‌مون 20 بشه، یعنی مارکتینگ میکسمون باید تو همه ارکان مثل پروداکت هم درست باشه و اگر نباشه نمیشه. خانم شما مثلا کی می‌خواست؟ پمینا بله کنار میذاریم. چی میگفتن؟ برعکس شده. میتونه برعکس هم بشه. خب میتونه عدم آتنتیک بودن و عدم رو راستی و عدم صداقت. اولا پمینای کمپین فوق العاده بود، مخصوصا پیتزای درون برش. من معمولا کارهای تبلیغاتی که میبینم خوب نیستن معمولا. این جزء کارهایی بود که من خیلی خوشم اومد. گفتم نمیدونم کی انجام داده ولی گفت فکر کنم تو خود کاله انجام دادن. خیلی به نظر من کار تمیز و درستی بود. ولی این نیست. جا؟ بله.
فهمید داستان رو و بعد از یه مدتی رفت سراغ انجمن حمایت از کودکان کار رو بله بله دقیقاً یه گیروگورایی داره که دقیقاً کسب و کارا معمولاً از اینا حواسشون نیست یا بله. ببینید یه چیزی توی جو ابزارتون وجود داره به نام فازمتر، خیلی کار میکنه. مثلا شما میخواید به این سیمه دست بزنی، نمیدونی برق داره برق نداره، این فازمتر که میزنی آخرش داره قشنگ بهت نشون میده. خیلی مهمه قبل از اینکه ما وارد هر چیزی که میشیم اون رو بررسی کنیم و تست کنیم و ازش مطمئن شیم. مثلا اینکه راهش اینه که یه میکرو کمپین راه میندازن. مثلا همین موضوع پمینا رو جایی که لانچ بزرگ بکنن یه اینفلوئنسر میذاره که خیلی هم دیده نشه، مثلا با 5k فالوور 6k فالوور، ببینه چه فیدبک هایی میگیریم بعد معلوم میشه. یا اینکه همونطور که فرمودن میرن سراغ NGO ها و افراد متخصص این کار که همینجوری، برای اینکه ما خیلی اشعار ارزشمندی بچه‌ها داریم و به نظر ازش غافلیم. رفته بودیم ما کانادا، فیلم درساژ رو که الان اکرانه کار شرکت ماست، پیشنهاد میکنم برید ببینید. یه فیلم متفاوت و خیلی عمیقه. این فیلم اکران شده تو کانادا، ما رفته بودیم اونجا تو کشور کانادا. بعد یارو گفت کجایید؟ گفتیم ایرانی. بعد گفت واو اصلا یه جوری من گفت چی شد؟ گفت شما ایرانید؟ یعنی گفت فارسی حرف میزنید؟ اینا گفتیم آره ما فارسی حرف میزنیم. چی شده مگه؟ گفت یعنی شما میتونید مولانا بخونید؟ گفتیم بله اینا. بعد گفت حافظ میخونید؟ گفت وای من آرزوم این بود فارسی حرف میزدم میتونم مولانا بخونم. بعد به داداشم گفتم ما که نمیخونیم. خیلی خجالت کشیدم. و وقتی اومدم ایران اولین البته کتاب مولانا اینا دارم واقعا، رفتم قصه های مولانا رو به صورت متن گرفتم و تو خونه جمعه ها میخونم برای بچه‌هام. ما خیلی چیز ارزشمندی داریم، نه هر کی سر تراوشات قلندری داند. این نیست که هر کسی بره به یه خیریه بچسبه، همون موضوعی که میگی بتونه، باید حتما زیر و بمش رو بشناسه. حالا یه تست بزنه با میکرو کمپین ها، یا اینکه همونطوری گفتم بره. یه دونه شعر دیگه بود وزیر ایران مونه که الان زمستون اقتصادی، چنان قحطی شدن در دمشق که یاران فراموش کردن، عشق مثل علانای ایران شد همه هم دیگه میپرن. این شعر رو برید بخونید بچه‌ها، کل راهکار رو گفته چیکار کنید، همه چی رو گفته. یعنی اگه شما این شعر رو بخونید میگید مثل ایرانه، اینقدر قحطی شد، بعد میگه آسمون بارونم نمیومد کمابی شد. این مثلا فکر می‌کنی الان اینجوری شده، نه این هست که تو دمشق این اتفاق میفته که یاران فراموش کنن، آسمون قحطی میشه، به زمین خشک میشه، محصول نمیاد، همه با هم بد اخلاق میشن. بعد میگه چیکار میکنن؟ ادامهشو میگه. بی‌نظیره. میخونی میگه خب راهش اینه دیگه، این گفته تو شعر دیگه. ولی اصلا ما نمیریم سراغش. میدونی اینقدر نمیدونم چه اتفاق افتاده، سراغش نمیریم. سراغش بریم میتونیم پلی ان شاء الله. مرسی. بفهم. اسم چشم. اینو ببینیم. هر ساله خیلی از دانش آموزا تو مدرسه موقع ورزش و فعالیت صدمه میبینن، اما حالا معلم حواسش هست. ما با تجهیز زمینای بازی مدارس ایران کنار دانش آموزاییم تا دیگه آسیب نبینن. اگه میخواید دانش آموزا موقع بازی تو مدرسه دچار آسیب دیدگی نشن، همین الان به سایت زیر برید و از طرح تحصیل بدون آسیب حمایت کنید. ببینید انتخاب رحمتی فوتبالیست، خب این زمین چمنه، میدونید همه چی به هم میخوره. اینجوری نیست که مثلا ببریم یه چیز دیگه تبلیغ کنه. این نمونه‌های خارجیه، اینو نشون ندیم، ولی این یه آژانس فکر کنم توریستی بوده که مثلا این توفتون رو میگیرن، بعد میرن دی ان اشو تست میکنن، بعد میگن کجایی، بعد میگه مثلا من ایرانیم، خیلی ایرانیم اینا مثلا فلان، بعد میگه مثلا کدوم کشورتون، میگه آمریکا مثلا، خیلی مثلا من با آمریکا فلان. دیدید که همه ملیت‌ها از این رویای عجیب غریب دارن که با آلمانیا بدم، نمیدونم با یوگسلاویا بدم، رومانیا بدم میاد. بعد میرن دینشو چک میکنن، مثلا میگن بابا مثلا سن از قبل تو الله مصب رومانیایی بوده خودش یا آمریکایی بوده، تو چی میگی الان؟ بعد میفهمن یهو دوچار یه ناباوری میشن که
بابا اینا چیه این خطایی که کشیدیم و تو اونوری و من اینورم و نمیدونم من خوبم و تو بدی و نمیدونم چی چیه اینا. این از این رد چی می‌بینیم؟ این همون موضوع گچه که گفتم. اینا معمولا کیس استادیاشونه، یعنی درسته کیس، یعنی اینو تو جشنواره نشون میدن که جایزه میگیرن، میگن چه کار کردیم. Kids explore the world with their hands. In India, they use their hands for one more thing: eating. Not washing their hands with soap is one of the main causes for illnesses and dropouts. In rural schools of India, kids still use chalk and slate to write. So Savlon, one of India's leading hygiene brands, gave shape to a simple idea: chalk sticks infused with soap. Introducing Savlon Healthy Hands Chalk Sticks. These worked just like regular chalk sticks, but at lunch break, they did more than just writing. The chalk powder turned into soap on its own. These chalk sticks have been introduced in schools across the country, along with national news coverage on TV. This simple innovation got featured in over 70 newspapers. It generated a reach of 4.3 million on Twitter and 3.2 million on Facebook in just 4 days. This led to a huge demand for the chalk sticks from schools and NGOs. Its food-grade safety certification got us our biggest prize, Akshay Patra. The world's largest provider of school midday meals approached us to distribute these chalks to more than 1 million children every day. We are now working hand in hand with schools and NGOs to provide these chalk sticks for free. Kids' health will now be in good hands, their own. این همون سامسونگ یا پاناسونیک. اینا تو بخش پروداکت و تو بخش پروموشن از این مسئولیت اجتماعیشون استفاده میکنن. Lizzie's 8th birthday today. Oh, she was so happy. I wish you'd been there. This is so hard without you. Come back to me, love. 3-0. We kicked their ass, man. We won. We won. Hey, everybody wants to see you. There's a beer with your name on it. میگن اثر داره توی از کما در اومدن مریضا. الان احساس شما به پاناسونیک عوض میشه از این لحظه بعد. سامسونگ LG میخوام احساس به چی عوضه. اسنووا. آخه من لوگوی پاناسونیک روش دیدم ولی من گفتن این کیس استادی سامسونگه. معلوم میشه اینا دیگه پاناسونیک بیچاره. همون پاناسونیک احساس نوست. Hi Dad, I scored 2 goals today. The other girls were so jealous. I was thinking of you. Come back, Dad. I miss you. دیدید سامسونگ. اینم قابل توجه خانوما، البته خانمای فمینیست میگن علائم راهنمای رانندگی چرا همش، البته اونا بشر رو نشون دادن ولی میگن چرا همش مثل مرداست. بعد فکر کنم نایک اومد گفت اینا رو ما الان زن میکنیم. نگاه کنید. Gender inequality could be right in front of us, but sometimes we don't see it. Pretty much the only sign with a female figure is the one used in the women's bathroom. میگن فقط رو توالتا علامت زن و مرد تفکیک، همه جا دیگه همه مرد. Why do 95%
of urban signs in Bogota have only one male figure on them. Well, that's why Nike wanted to empower women in the way that helped to make a change. Introducing Nike Equality Signs. We created a direct idea that empowered women during the month of March. Throughout different media, we delivered thousands of invitations to activate Women's International Day. A simple ponytail magnet with a deeper purpose. اینقدر بد نساختن ها، بد داره پلی میشه. Any male traffic signs you see around parks and let's make a difference because we are all athletes. This is how we gathered hundreds of women on a special Nike training session in which they were able to transform the average male traffic sign into a female one. The ponytail became a new way to bring down stereotypes. واسه یه مو پشت سر همه اینا بستن که This action got shared with other women across the country. رو تابلوها A massive conversation in social and traditional media. All the buzz caught Bogota City Hall's and the Office of Gender نایک باید خیلی مطالعه کنه روی این. زیاد تو ایران باب نیست ولی قبلش باید خیلی مطالعه کرد بعد این کارو کرد. واحد تحقیقات و ریسرچ یکی از مهمترین واحداییه که میتونه به شما بگه این کارو بکن یا نکن. برای اینکه بالاخره 50% تارگت نایک هم مردن و اونا باید ببینی احساسشون به این عکس العمل و به این حرکت چیه. البته موفقه بخاطر که مردا اوکیه. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم.